به نام خدا. بافت اسکات رو داریم با طرح گل. بریم با هم ببافیم. برای شروع این کار باید اول 4 تا زنجیره بزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 و تو همین حلقه ای که زده بودیم باید 12 تا پای بلند ببافیم. 2 3 4 5 6. خب رج اول تموم شد. 12 تا پای بلند بافتیم داخل اون حلقه ای که داشتیم. حالا دست میزنیم و رج اول رو تموم میکنیم. 2 تا زنجیره برای شروع رج دوم میزنیم و روی هر پایی که زدیم 2 تا پایه میبافیم. یعنی سرجم میشه 12 پایه. 12 پایه داشتیم که تو رج دوم میشه 24 تا. رو هر پایه 2 پایه میبافیم تا رج دوم تموم شه. رج دوم تموم شد. بست میزنیم. خب برای شروع رج سوم 5 تا زنجیره میزنیم. 1 همون جایی که زنجیره زده بودیم یه دونه پای بلند میبافیم. یه خونه جا میذاریم، یعنی هیچی نمیبافیم. تو خونه بعدیش یه دونه پای بلند میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم. همون جایی که پای بلند بافته بودیم دوباره یه پای بلند دیگه میبافیم. رو پای بعدیش هیچ نمیبافیم. پای بعدیش یه دونه پای بلند میبافیم. 2 تا زنجیره میزنیم و مجدد رو همون پایه یه پای بلند دیگه میبافیم و این رج رو تا آخر ادامه میدیم. برای شروع رج چهارم 3 تا زنجیره میزنیم. این 3 زنجیره یه دونه پای بلند حساب میشه. اینجا که 3 زنجیره زده بودیم یک دونه پای بلند میزنیم و 2 زنجیره. ما اینجا رو پایه ها هیچی نمی بافیم، فقط رو اون 2 زنجیره هایی که رج قبل زده بودیم رو می بافیم. 2 تا پایه بلند می بافیم. دو زنجیره دوباره تو همون خونه 2 تا پایه بلند دیگه می بافیم. رو پایه ها اصلا هیچی نمی بافیم، فقط رو زنجیره هایی که از رج قبل زده بودیم باید بافتمون رو انجام بدیم.
دیگه به همین شکل ادامه میدیم و رنج چهارم رو به آخر میرسیم. بافت رنج چهارم به اتمام رسید و روی اون 3 زنجیرهایی که زده بودیم یه دونه بست میزنیم و روی این زنجیرهایی که زده بودیم بست دیگه میزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم، 1 و دوباره تو همون خونه 2 تا پای بلند میبافیم. این 3 زنجیرهایی که زدیم یه دونه پای بلند محسوب میشه. 3 تا ببینید 2 تا پای بلند. دوباره همون جایی که تو همون خونه دوباره 2 تا پای بلند، 3 تا پای بلند میبافیم و رو تو زنجیرها باید بافتمون رو انجام بدیم. 3 تا پای بلند میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم، مجدد 3 تا پای بلند تو همون خونه میبافیم. رو پایه ها اصلا هیچی نمیبافیم، فقط رو 2 زنجیره ها بافت رو انجام میدیم. اون بافت رو تا آخر رد ادامه میدیم. آخر رجب به انجام رسیدیم. ما رو اون 3 زنجیرهایی که زدیم بست میزنیم و به این شکل میشه. خب حالا نخ رو قطع میکنیم و رنگ دیگر رو اضافه. خب ما باید رو تمام این پای بلندا که بافته بودیم پای کوتاه بافیم. خب به اینجا که رسیدیم بافت باید سمت پایین بیاد. برای این کار باید 2 تا زنجیره بزنیم و اینجا یه دونه بست بزنیم. به همین شکل زنجیره بزنیم و بافت رو به سمت پایین بیاریم.
اونجایی که پای بلند هست از میونشون رد میکنیم و بافت رو به اون سمت بافت رو به صورت رفت و برگشتی باید ادامه بدیم تا به آخره. به همین شکل با این دو تا زنجیره بست و به انتها که رسیدیم رو بست می‌زنیم و کار رو تموم می‌کنیم. بافتی به این شکل داریم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید.